خانه دلتنگ غروبی خفه بود، مثل امروز که تنگ است دلم. پدرم گفت چرا و شب از شب پر شد. من به خود گفتم یک روز گذشت. مادرم آه کشید زود برخواهد گشت. ابری آهسته به چشمم رقصید و سپس خوابم برد. که گمان داشت که هست این همه درد در کمین دل آن کودک خرد؟ آری آن روز چون میرفت کسی، داشتم آمدنش را باور. من نمیدانستم معنی هرگز را. تو چرا باز نگشتی دیگر؟ آه ای واژه شوم، خو نکرده است دلم با تو هنوز. من پس از این همه سال چشم دارم در راه که بیایند عزیزانم.